خلاقیت تمام داشته های ما از قبله، تمام چیزایی که از قبل داریم جمع آوریش کردیم و حالا به روایت خودمون درش میاریم. به کورنر ماهگل مقتدر خوش اومدید. اگه میگم درخت واقعی دیدنی هم تو ذهنمه، ولی سالیان ساله که به تنه درخت دست زدم. ماهگل نوازنده، مدرس موسیقی به کودکان و همینطور آهنگساز هست. بچه‌ها همه گفتن که ما این 1 سال که کنار تو بودیم هیچ وقت خودمون رو انقدر جای تو نذاشتیم و انقدر از نگاه تو به موسیقی نگاه نکردیم که الان نگاه کردیم بهش. از طرف دیگه یک برنامه گفتگو محور در مورد موسیقی داره و با کلی از ستاره‌های موسیقی نشسته گپ زده. مهمونای زیادی داشتم که یه مسیری رو نشونم بدن انگار، یا یه حرفی بزنن که اون حرفه تو ذهن من یهو بشه یه جرقه‌ای. ماهگل آهسته آهسته در طول زمان بینایی خودش رو از دست داده. توی همون بحبوحه این که برو بیمارستان بیا خونه، برو بیمارستان تزریق کن، بیهوش شو برای اولین بار و نمیدونم فلان و از این حرفا، خیلی زیاد پدرم نقش داشت توی این انتخاب و بهترین انتخاب زندگیم این که برم هنرستان موسیقی. امروز به استودیوی کوزی کورنر دعوتش کردیم تا با هم بشینیم در مورد ویژگی خاصی که داره و تأثیرش بر روی خلاقیت گپ بزنیم. کلا من تو زندگیم زیاد کات خوردم. یه کاتی میگه و زندگیم یهو وای میسته. بعد از اون به بعدش یه شکل دیگه جلو میره زندگیم. جالبه کلا. و سوال برای من این بود که خلاقیت برای کسی که نمیتونه ببینه به چه صورته؟ اینقدر ذهنیه که اصلا به دیدن و ندیدن هیچ ربطی نداره. وقتی ایده ها به سمتش میان تو ذهن شکل میگیرن چه شکلیه؟ اینو باید در نظر بگیریم که من نابینای مطلق به دنیا نیومدم. برای منم ایده تصویر داره. چه رابطه‌ای باهاشون داره؟ اینقدر نگاه هر آدمی متفاوته که توی ماها هم همینطوریه. منابع الهامش چه مدلی هستن؟ صدا نقش اولو داره، یعنی اون لحظه‌ای که میخوام خلق کنم صداه میاد تو ذهنم. کوزی کورنرش چیه؟ کلا اینجوری نیستم که بگم خب الان من دارم میرم بشینم یه قطعه‌ای بسازم خلاقیتم بیا بیرون. در مورد ویژگی‌های شخصیتی که داره که بر روی خلاقیتش تاثیر داشته. خودمون تصمیم گرفتیم که بریم چالشش رو به جون بخریم، جایی رفتیم که آدما خیلی زبان انگلیسیشون خوب نبود. درباره تأثیری که پیرامونش آدم‌های مختلف روی خلاقیتش داشتن گپ زدی. بچه‌های خیلی کوچولو چنان کارهایی میتونن انجام بدن که تو اصلا باورت نمیشه. چرا بچه‌های نابینا نباید برقصن؟ اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب باشه با من و ماهگل همراه باشید. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگوی من و ماهگل، ازت یه خواهش بیشتر ندارم. ما قراره تبدیل بشیم به پادکست بین‌المللی. اگر بخوایم یک نفر رو نام ببریم که شرایط و ویژگی مشابه ماهگل داره، میتونیم از آندره بوچلی یاد کنیم. ما دوست داریم حتی آندره بوچلی هم به کوزی کورنر بیاریم. چطور؟ فقط و فقط با سابسکرایب کردن شما و بزرگ شدن کامیونیتی. هر چقدر خانواده ما بزرگتر بشه به ما فضا و امکان این رو بیشتر میده که بتونیم از چهره‌های بین‌المللی هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان. پس همین الان قبل اینکه بخوایم بریم گفتگو رو ببینیم یا بشنویم، هر جا هستی تو هر پلتفرمی که هستی حتما دکمه فالو یا سابسکرایب رو بزن و بخشی از کامیونیتی و خانواده ما. بریم ببینیم با ماهگل در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. چیزی که تو ذهن منه اینه که 11 سالگی به خاطر یه بیماری مادرزادی آهسته آهسته بینایی یک چشمت رو از دست دادی. همینطور که گذشت به مرور اون یکی چشمت رو هم بیناییش از دست رفت و الان تو نابینای کامل محسوب میشی. خب من از بچگی، یعنی از قبل 11 سالگی چشمم خیلی ضعیف.
یعنی نمره چشم خیلی بالا بود. کلا اگه بخوام از اول لحظه اولی که مامانم اینا با متوجه شدن که من چشمم مشکلی داره، مثلا برمیگرده به 6 ماهگیم، به خاطر اینکه چشمم خیلی دو میزده وقتی مستقیم مثلا نگاه میکردم و اینا. بعد دیگه میرن پیگیر میشن و دکتر میگه که تا 2 سال و 3 سال که نمیتونه عینک بزنه ولی چشمش ضعیفه. خب به خاطر اینکه یه چیز غیر طبیعی دیدن و دمشون هم گرم، چون مثلا اینقدر توجه میکردن که از همون 6 ماهگی متوجه این داستان شده بودن، چون یه تفاوتی بین من و خواهرام دیده بودن. بعد دیگه میگذره و از همون 2-3 سالگی من عینکی میشم. یه بچه خیلی کم حرف، خجالتی، عینکیه، مثلا بچه آخر، یکم لوس، همه اینا. و هیچکی نمیدونست که خب این نمره چشم من که بالاست و اینا یه ذره داره علاوه روحی هم مثل این که اذیتم میکنه. و خب مثلا من یه پسردایی همسن خودم داشتم که اون الان که فکر میکنیم خیلی شیطون بود واقعا. و یه جوری بود که مثلا من الان که دارم به اون روزا فکر میکنم، این که میمد سمتا من عقب میرفتم. میدونستیم بعد یه شیطنتی بکنه مثلا. و الان که فکر میکنم میفهمم که یه ذره به خاطر ضعف بینایی من بوده که انقدر مثلا از اومدن جلوی این بچه من میترسیدم، چون شاید میدونه دیدم کم بوده، نمیدونم، یادمم نمیاد، ولی خب احتمالاً یه چیزایی، تغییراتی حسی درون خودم داشتم که حالا میام جلو دیگه مدرسه‌ای میشم و ولی با اینه که مثلا نمره 5-6 اینا هر ماه هم، یعنی واقعا خیلی پیگیر من تحت نظر بودم و همش دکتر و مثلا خب هی میرفتیم نمره بالاتر دیگه. مثلا به 5 دبستان رسیدم حدوداً و یه چشمم خیلی تار شده بود و اصلا من یکی از چیزایی که واقعا میتونم بگم که همین الانم که بهش فکر میکنم حالمو یکم بد میکنه، چکابای این دکتره بود. یعنی این که باید میگفتم این سمت راسته، این سمت چپه، این جهتای اینا کدومه، من یه اضطراب خیلی زیادی رو تجربه میکردم از همون خیلی کوچیکی، به خاطر اینکه خوب نمیتونستم تشخیص بدم و سخت تشخیص میدادم و احساس میکردم که باید تشخیص بدم و اگه ندم خیلی اتفاق بدی داره میفته برام. و رفتارش بد بود که همچین احساسی بده؟ رفتارش بد نبود، ولی نمیدونم احساس میکردم که خب بالاخره احساس متفاوت بودن از آدمای دیگه به هم دست میداد دیگه و خب احساس یه ضعفی و انگار داشتم با خودم میکشیدم. بعد دیگه رسیدیم به اینجا که دیگه چشمم واقعا نمیتونستم اصلا خوب تشخیص بدم اینا رو. هیچی هم مثلا عوض نمیشد، یعنی همین میگفت فقط نمره چشمش رفته بالاتر تا جایی که دیگه 5 دبستان بودم، همون 11 سالگیم، یه روز گفتش به مامانم اینا که ببرنش یه دکتر شبکیه. خب تا قبل از اونم که مامانم اینا متخصص چشم نبودن که بدونن که مثلا اگر که چشمش داره تار میشه امکان داره که از یه چیز دیگه ای باشه و اونا یه دکتر خوب متخصص چشم اطفال پیدا کرده بودن که من همونجوری از 2 سالگی تحت نظرش بودم. و خب این آدم دیر کرد و دیر گفت به ما. البته که اگر هم زودتر میگفت شاید کاری انجام نمیشد، ولی خب همیشه یه چیزی هست که آدم برگرده بگه که کاش مثلا. آره این ای کاشه همیشه تو زندگی هممون هست و الان که فکر میکنم کاری هم نمیشه کرد، مگه تو این سالا شد کاری بکنیم وقتی زیر نظر بهترین متخصصای فوق تخصصای شبکیه بودم هم کاری نشد بکنیم دیگه هیچی. ولی این کات کلا من تو زندگیم زیاد کات خوردم. یه کاتی میگه و زندگیم یهو وای میسه، بعد از اون به بعدش یه شکل دیگه جلو میره زندگیم. جالبه کنن. بعد این کات اولی بود که خیلی هم کات سفت و سختی بود، چون رفتم دکتر شبکیه. اون جلوی یه بچه 11 ساله‌ای که مثلا خوشحاله که 5 دبستانه و بالاخره یه سری اتفاقا میفته، دوچرخه سواری میکنه، اسکیت سوار میشه، یعنی هر کاری که یه بچه دیگه میکنه این هم انجام میده
فقط عینکیه دیگه. آره فقط عینکیه. یوهو برگشته جلو من و مادر پدرم که شما چی کار دارین با این بچه میکنین؟ این شبکه چشمش جدا شده، چرا دیر کردین و فلان و بسا داد. خب چرا؟ مگه اینا میدونستن؟ مگه متخصص بودن؟ دیگه هیچی. اونجا بود که ما فهمیدیم که خب اصلا من دیگه، یعنی دقیقا تابستون 5 دبستانم بود که میخواستم برم اول راهنمایی، یعنی از قبل از بهار شروع شد تا به تابستون کشید. دیگه من شده بودم موش آزمایشگاهی بیمارستان چشم پزشکی نور. من میشستم همه فوق تخصصا و نمیدونم انترنو همه چی دور من، همه آدما که ببینن چی شده، چه اتفاقی افتاده. یعنی واقعا اون تابستون من این شکلی گذشت. حالا توی همین رفت و آمده و اینکه باید تزریق داخل چشمش انجام بشه، باید عمل بشه، باید این کارو بکنیم، باید شبکیه‌اش رو برگردونیم، ولی همه این کارا رو هم انجام میدیم. ولی چون بیماری ماهگل بیماری آرپیه جلوشو نمیتونیم بگیریم. این کارا رو میکنیم که یهو مثلا یه اتفاق وحشتناک بدتری نیفته. ولی این روندی که داره همینه. آرپی همه جای دنیا همین یه روندیه که به تدریج و خیلی جالبه. یکی مثلا منو تو سن 11 سالگی بروز داد، یه آدمی مثلا از 40 سالگی به بعد خودش نشون میده، یه آدمی مثلا از 20 سالگی به بعد. یه بیماری مادرزادی در مورد روی شبکیه چشم اثر میذاره. و این روند مال من از 11 سالگی شروع شد. و اتفاق خیلی جالبی که کات دوم زندگیمه اینه که توی همون بحبوحه این که برو بیمارستان بیا خونه، برو بیمارستان تزریق کن، بیهوش شو برای اولین بار و نمیدونم فلان و از این حرفا، من یعنی من که نمیتونم بگم من خیلی زیاد پدرم نقش داشت توی این انتخاب و بهترین انتخاب زندگیم این که برم هنرستان موسیقی. قبلش علاقه نشون داده بودی کاری میکردی یا؟ آره من از مهد کودک، خب این دوره هایی که همین کلاس های معمولی که توی مهد کودک ها میذارن، من رفته بودم کلاس عرف. و خیلی جالبه که البته واقعا نمیتونم بگم اون روش عرف بود، چون الان دارم خودم کار میکنم و جلوتر براتون توضیح میدم. ولی رفتم بلز زدم، اینو میتونم بگم. و خیلی جالب بود که مثلا مدیر اون مهد کودک به مامانم اینا گفته بود که ما میخواستیم به بچه ها نشون بدیم که اصلا بلز چیه و یه سری ساز آوردیم بهشون معرفی کردیم و اینا. همه بچه ها رو سر و کله هم بودن، یکی گریه میکرد، یکی میدوید و اینا. ماهگل با دقت تمام نشسته بود روبروشو نگاه میکرد، این سازا رو نگاه میکرد، خیلی مثل این که علاقه داره. و آره و خیلی جالبه که واقعا هم اینو درست فهمیده بود. یعنی یه وقتایی آدم فکر میکنه که بعضیا میگن برای اینکه تو بری اون کلاس رو ثبت نام کنی، ولی تو شرایط من اینطوری نبوده. واقعا وقتی همه داشتن بدو میکردن و اصلا توجهی به سازا نمیکردن، من مثلا 4-5 ساله واقعا نشسته بودم، خیلی با دقت داشتم نگاه میکردم و برام خیلی جالب بوده. و دوره فلوت و وابلز رو گذرونده بودم، بعدش هم تنبک میزدم. ولی ساز ملودیک نمیزدم، تنبک میزدم. دیگه گفتیم برام هنرستان. خودم رفتم، برام جالب شد، رفتم فضای هنرستان دیدم. اتفاقا وقتی رفتم ساختمون هنرستان موسیقی دختران رو دیدم، یاد مدرسه هری پاتر افتاده بودم. برام یه حال اونجوری اصلا شگفت انگیزی داشت. اصلا احساس می‌کردم واقعا اگه برام اونجا درس بخونم با جارو میام. برام خیلی بامزه بود و جذبم کرد خیلی زیاد. رفتم دیگه تو همون حین مثلا کلاسای برای امتحان ورودیشو شرکت کردم و از این حرفا. بعد یه اتفاق بامزه این بود که من داشتم آزمایش خون میدادم تو بیمارستان که برم تو اتاق عمل. بعدش آزمایش خون قبل اتاق عمل رو داشتم میدادم، گوشی مامانم زنگ خورد، گفتن ماهگل تو هنرستان قبول شده و میتونه برای ثبت نام بیاد. عالی. آره خیلی من میگم از این اتفاقای یوهویی تو زندگیم زیاد دارم که اصلا مسیر زندگیمو یهو عوض میکنه و جایی برام اتفاق میفته که اصلا انتظارشو ندارم. و از اونجا بود که موسیقی شد اولین همدمم توی تمام این سالایی که به تدریج بیناییمو از دست دادم. حالا ببین من اصلا
ازت دعوت کردم، لطف کردی اومدی کوزی کورنر، چون برام واقعا سوال بود. تویی که آهنگسازی میکنی، نوازنده حرفه‌ای هستی، روی استیج میری، موسیقی کودک داری کار میکنی، کلی شاگرد داری بهشون داری آموزش میدی، از اون طرف مثلا برنامه گفتگو محور در مورد موسیقی داری، کلی از موزیسینا، آهنگسازا، آدمای برجسته صنعت موسیقی کشور رو آوردی باهاشون مصاحبه کردی، گپ زدی. مسئله برام این بود که اصلا خلاقیت برای یه کسی که یه سرگذشت اینچنینی رو داره، یه حالا نمیدونم، من یادمه با مؤسسه رد که همکاری میکردم میگفتم باید بیای بگید یه محدودیت اینچنینی دارن آدم ها، حتی طبق تعریف استاندارد جهانی خود منی که الان عینکی هستم هم توی اون دسته، اگه بخوایم عمومی و جنرال بگیم، توی دسته معلول ها قرار میگیرن. برای همین بهتره همیشه در مورد این چیزا که میخوایم صحبت کنیم بگیم محدودیت. خب برای من سواله که یه کسی که محدودیت اینچنینی داره، یعنی آخرین باری که دوتا چشمش به وضوح تصاویر رو دیده 11 سالگی بوده و بعد آهسته آهسته حتی نور رو هم کامل هست شده و الان تنها چیزی که داره میبینه تاریکی مطلقه، خلاقیت براش چیه؟ خلاقیت چجوریه؟ وقتی داره در مورد یه چیزی فکر میکنه چه تصویری تو ذهنش شکل میگیره؟ واقعا کنجکاو بودم، برای همین گفتم بیایی بشینی در مورد این با هم گپ بزنی. برای شروع این سوال رو به من جواب بده. تو میدونی کوزی کورنر چیه؟ چه موقعی خلاق ترین حالت ممکنه هستی؟ خیلی جالبه، سوال خیلی جالبیه و به نظر من خلاقیت اینقدر ذهنیه که اصلا به دیدن و ندیدن هیچ ربطی نداره. یعنی مطمئنن آدما تصور میکنن، اینو میتونم بفهمم، و چیزی ایده‌ای که تو سرشون میاد یه تصویری باید داشته باشه. بله. درسته؟ برای منم ایده تصویر داره و اینو باید در نظر بگیریم که من نابینای مطلق به دنیا نیومدم، ولی من دوست خیلی خیلی نزدیک نابینای مطلق هم دارم. خب و این تصویره هست، یعنی اونم حتی تصویر داره؟ تصویره هست، ولی میتونه صدای تصویره براش خیلی مهمتر از خود تصویر باشه. میتونه لمس اینو میتونی باز کنی یه ذره برام؟ آره، میتونه لمس تصویر خیلی براش مثلا بولتر باشه. من مثلا میتونم بهتون بگم توی شرایط خود من خب تصویر درست از همه چی تو ذهنمه. یعنی اگه میگم درخت واقعی دیدنی هم تو ذهنمه، ولی سالیان ساله که به تنه درخت دست زدم. خب وقتی مثلا من لباسم الان نارنجیه، پیرنم، بله، من اینو به هم گفتن که لباست نارنجیه، ولی انگار از اون لحظه‌ای که من میگن به بعد من اونو نارنجی میبینم و نارنجیم نارنجی واقعیه. میدونین؟ و مثلا میدونین این تفاوت‌ها مثلا حتی چون تجربهش کردی از این جنس دیگه، این تفاوت‌ها حتی توی مثلا زن و مرد وجود داره. یعنی امکان داره من اگه الان بیناییم داشتم، این نارنجیم که من میدیدم با نارنجی که شما داری میبینی متفاوت باشه. درسته؟ بله. مثلا آقایون یه طیف رنگی و کلا میگن قرمز. همیشه رژ لب خانم قرمز از نظر آقایون، مثلا امکان داره این طیف رنگ خیلی گسترده باشه، ولی 200 تا قرمز داریم. آره، از نارنجی شروع شه تا به زرشکی برسه، ولی اونو همه رو قرمز میبینن. و اینا رو دارم میگم برای اینکه بگم انقدر نگاه هر آدمی متفاوته که توی ماها هم همینطوریه. یعنی تو من ماهگل
خلاقیت آره اگه چیزی باشه که تصویری، من کارم خب موسیقیه، صدا نقش اولو داره، یعنی اون لحظه‌ای که میخوام خلق کنم صداه میاد تو ذهنم. درسته. میدونی یعنی اگه میخوام قطعی بسازم یا اگه میخوام مثلا چه میدونم بداهه نوازی کنم، یه کاری که در لحظه خلقش کنم، مطمئنا صدا نقش اولو داره. ولی من بخوام بهتون بگم مثلا وقتی میخوام روی ساز عود یه چیزی رو طراحی کنم و سازم پیشم نیست، من لمس سیما خیلی برام مهمه، انگار که دارم سیمو لمس میکنم. اون لحظه مثلا به خلاقیتم کمک میکنه. وقتی حس میکنم که سازم پیشت نباشه چی؟ حسش میکنم. یعنی چی؟ یعنی خودت تو یه موقعیتی قرار که ساز میدی دستمه که ساز دستم. از اون ورم چون اندازه ها رو کامل دقیقاً ماهیچه ذهنت چه گرفته، فرم دست و ساز گرفته، چون از یه جایی به بعد ساز زدن دیگه مثلا همیشه به هنرجوهایی که حالا بینایی دارن میگن اینقدر به سازت نگاه نکن، خب بذار که بخشی از وجود خودت بشه. دقیقاً یا اینکه بذار عصب و عضلات لمسش کنه، درکش کنه. یعنی مثلا مغزت بهت فرمان بده که دستتو اینجا بذار، اینقدر از چشمت استفاده نکن. چشمه بیشتر تو نوازندگی و اون نطخونی است که براش مهمه، که حالا مثلا من اون کار رو انجام نمیدم و نمیتونم انجامش بدم. یعنی همزمان نمیتونیم ماها نوت بخونیم و ساز بزنیم. چیکار میکنید الان مثلا اجرا میری کنسرت ها من کلا حفظیاتم خیلی خوبه. مثلا یه اجرای 2 ساعته رو تو کل آره. واو. آره به خاطر اینکه بریل خوندن با دسته و ساز زدن هم 2 دست. آره دیگه. آره یعنی نمیتونی، یعنی یه چیزیه که همزمان برای نه اینکه مایی که مثلا حالا تو ایران محدودیت های بیشتری داریم و از این حرفا نمیخوام بزنم، نه هیچ جای دنیا نمیتونی، نابینایی نیستش که بتونه ساز بزنه. اتفاقا یه ایده یه بار به ذهنم رسید که مثلا بیایم یه کاری کنیم مثلا با پا بخونیم. آره مثلا با انگشت پا مثلا لمس کنی مثلا. آره بعد بزنی همزمان. اگه با فاصله برات پلی کنن چی؟ مثلا تو گوشت بشنوی بعد اونو بزنی، اصلا شدنی ها؟ شدنی نیست، به خاطر اینکه میدونی یعنی امکان داره عقب بیفتی یا اینکه اون حس رو ازت میگیره. میدونی بالاخره هر چقدر یه قطعی باشه که تنظیم داشته باشه، تو یه خط جدا داری میزنی. مثلا من کارهای تنظیمی حفظ میکنم، مثلا کاری که 16 میزان سکوت داره بعد یهو مثلا عود باید مثلا 4 تا چیزی بزنه، مثلا میشموری تو ذهنه، کلید میذارم. مثلا میگم که وقتی که مثلا تار این جمله رو میزنه من باید بزنم. فهمیدم. آره یه سری مثلا واسه خودم نشونه میذارم. جوابم گرفتم، یعنی تا الان با گروهایی تونستم کار کنم که واقعا کارهای مثلا پیچیده و سختی اجرا میکردن. بعد بحثی ذره دور شد از چیزی که داشتین میگفتین راجع به خلاقیت، اینکه کی زمان خلاقیت منه. علاوه زمانی بخوام بهتون بگم شبا. خب شب دیر. چه ویژگی شب خیلی دیر. سکوته؟ اصلا نمیدونم، آدم خلاق تریم. هم سکوته، هم که انگار سرحال ترم. نصف شب یعنی سرحال تری؟ آره واقعا. خب مثلا نصف شبا، مثلا اگه بخوام مثلا من کلی از ضرب و انگام نصف شب ضبط میکنم، بخشایی که خودم باید ضبط کنم. چقدر جالب. آره یا مثلا چی داره برای تو که انگار همه اون هیاهوی تو روزم جمع میشه، یهو فوران میکنه یه جای دیگه بیرون. و من کلا اینجوری نیستم که بگم خب الان من دارم میرم بشینم یه قطعه بسازم خلاقیتم بیا بیرون. اصلا اینطوری نیستم. یعنی اگه این کار، یعنی وقتایی که من مجبورم یه چیزی بسازم خیلی اتفاقای بدی میفته، مجبورم از خلاقیت یوهوییم استفاده کنم. وای میسی خودش بیاد. آره چون نمیشه اصلا. یعنی خب میدونی چی میشه که یه ایده‌ای به ذهنت میرسه، یه هویی شور، یه انرژی میاد، فکر میکنم بهش، خیلی فکر میکنم. من کلا آدمیم که باید فکر کنم. من
یه ذره از بیرون نگاه میکنن احساس میکنم که مثلا آدما میگن این خوله، به خاطر اینکه اصلا با خودم هم زیاد حرف میزنم. منم زیاد با خودم حرف میزنم. آره اصلا خیلی با خودم حرف میزنم. یه کاری که باید انجام بدم، مثلا یه پارسال بود یه امتحانی داشتم، باید مثلا یه بازی موسیقایی طراحی میکردم که مثلا برای یه سنی از بچه‌ها کاربرد داشت و مثلا یه دستاورد موسیقایی برای تهش داشت و اینا. بعد این امتحانه برای شاگردات داشتی طراحی می‌کردی یا یه دوره مربیگری گذروندم، مربیگری موسیقی کودک، که تهش ما سه بخش امتحان داشتیم. یه مقاله باید تحویل میدادیم، یه امتحان فردی داشتیم که یه بازی و من باید طراحی میکردم، یه بازی موسیقایی که مثلا تهش هم یه سری دستاورد موسیقایی داشته باشه و یه اجرای گروهی. این سه تا داشت با هم جلو میرفت و منم کلا آدم یکم کمالگراییم و باید همه چی بهترینش باشه. بعد که مثلا سه تا چیز با هم برخورد میکنه من قاطی میکنم، به خاطر اینکه هی میخوام برم یه سر به اون بزنم، یه سر به اون یکی بزنم، یه سر به اون یکی، دوباره از اول یه سر به اون، یه سر به اون، یه سر به اون. احساس میکردم که نمیشه ولی شد. یعنی توی اون شرایط فهمیدم که میتونم هندل کنم و مثلا با کیفیت خوبم جلوش ببرم، حتی اگه چند تا کار همزمان باشه. بعد اون کاره رو که بازیه رو که میخواستم خلق کنم، خب از مثلا بگم از 4-5 ماه قبلش ایده اولیه‌اش اومده بود تو ذهنم که آقا من بازی میخوام در مورد 7 خان رستم شاهنامه باشه. خب این خودش یه ایدهش هم مثلا از یه اجرای دیگه‌ای که دیدم اومد تو ذهنم. یه اجرایی دیدم که 7 خان خیلی توش پررنگ بود و من فهمیدم که نمیدونم الان مثلا براتون جذابه که بگم دم. آره بابا. من فهمیدم که توی 7 خان رستم یه بخشی داره که سپاه کیکاووس میرن مازندران رو بگیرن و دیو سپید اینا رو نابینا میکنه. بله. این نابیناییه میبره توی یه دونه قارم نگهشون میداره. آره این نابیناییه با 7 خان رستم بودنه. حالا اون اجرایی که من دیدم مثلا ربطی به این نابیناییه نداشت، یعنی 7 خان رستم بود با بچه‌ها کار شده بود، ولی من این نابیناییشو گرفتم، گفتم اجرای نهایی من که باید یه اجرایی باشه که من به شخصه بتونم روی 12 نفر پیادش کنم و جوری نشسته و از این حرفا و من ماهگل با شرایط نابینایی باید جلو ببرمش و هر کاری هست باید بکنم و باید به آدمایی که ما امتحانمون با بچه کوچیک نبود، امتحانمون با هم دوره‌یا و هم سن و سالا و حالا حتی سن بالاترای خودمون بود، ولی بازی من برای بچه‌های 9 تا 12 سال طراحی شده بود و وقتی اون 12 نفر جلوم نشستن من گفتم من باید یه بازی داشته باشم که این 12 نفر بیان منو درک کنن، منو حس کنن، نه اینکه من بخوام مثلا خودتو بذاری جای اونا، یه کار هی از بچه‌ها کمک بگیرم اینو فلان کن، من حالا میخوام برم وسط، من حالا میخوام برم چپ، رندی به خرج کنم. من یه بازی طراحی میکنم که نصف بچه‌ها دید داشته باشن، از نصف بازی بعد بهشون چشم‌بند دادم، یعنی یه چیزی رو تجربه کردن که تا حالا تو زندگیشون تجربه نکرده بودن و پا شدم با چشم‌بنداشون مجبورشون کردم راه برن، به صدای پای هم دیگه گوش بدن و خیلی فیدبک‌های خوبی گرفتم. یعنی تش بچه‌ها همین گفتن که ما این 1 سال که کنار تو بودیم هیچ وقت خودمون رو انقدر جای تو نذاشتیم و انقدر از نگاه تو به موسیقی نگاه نکردیم که الان نگاه کردیم بهش و خیلی برام جالب بود. و میگم این ایدهش مثلا از 4 ماه قبل اومد تو ذهنم که پس 7 خان رستم و نابینایی سپاه کیکاووس و یه داستانی از خودم در آوردم در کنار 7 خان، یعنی چیزی نبود که واقعیت خیلی جاهاش، واقعیتاشو مثلا از همین گرفتم که اینا رفتن و نابینا شدن و حالا یه سری چیزا خودم بهش اضافه کردم، چاشنیش کردم که اینا خورد یهو به ذهنم میرسید. خب چجوری هی تکمیلش میکردی؟ چجوری توسعهش میدادی؟ فکر میکردم که آقا مثلا الان
چیکارش کنم، چه جوری باشه که بچه‌ها هم احساس این براشون جالب باشه که مثلا موسیقی رو با چشم بسته تجربه کنن. بعد مثلا میشستم هفت خوان رو میخوندم، یهو برام مثلا توی خوندن هفت خوان جرقه میزد که چه اسمای بامزه ای، اسماشون یکی خراد، گشواد، بهرام، توس، گیو، مثلا همین 6 تا اسم از توی پهلوونا در آوردم. این 6 تا اسم ریتمای بازی من شدن. خب و از روی این ریتما بود که من بازیم ساخته شد و میگم همینجوری مثلا داشتم میخوندم واسه خودم پلی کرده بودم تو گوشم، هفت خوان پلیشه و من گوش بدم ببینم چی هست. بعد همینجوری که دراز کشیده بودم مثلا یه جرقه زد که این اسما. خب یعنی اون پهلوونه رو براش یه موتیف موسیقیایی تو ذهنت ساختی؟ ما یه کاری که توی این کارمون انجام میدیم، توی این روش موسیقی کودکمون انجام میدیم، ریتم اسما رو میگیریم. مثلا جلسه اولی که بچه میاد، شما تا حالا فکر کردی اصلا ریتم اسمتون چجوریه؟ دن دن. اگه باش دست بزنی مثلا میشه حسین. دقیقا. من میشم ماه، گل. اگه این دوتا پشت سر هم بیاد یه جمله موسیقایی ریتمیک میشه حسین، ماه، گل. بچه نمیفهمه که داره میزنه مثلا دم دم دم، یه ریتمی داره میزنه که ریتم هم مثلا آسون نیست. بچه 4 ساله ولی دستشو میزنه خیلی هم خوشحاله. چقدر جالب. و من از همین اسما برداشتم و چیزایی که یاد گرفته بودم، این حالا به جای اینکه بچه اسم خودشو بگه، اسم پهلوون شاهنامه رو میگه. هم اسم پهلوون شاهنامه رو یاد میگیره، هم ریتمش رو یاد میگیره، هم میفهمه یه سری از اسما مثلا مثل گیو یه دونه دست داره، یه سری از اسما مثل بهرام 2 تا دست داره و میتونه برای اجرای این ریتما از بدنش استفاده کنه. یعنی میتونه یکیشو رو پاش بزنه که صداش فرق میکنه، یکیشو میتونه پاشو بکوبه زمین که صداش بازم فرق میکنه، که به این چی میگن بادی پرکاشن. یعنی بچه داره بادی پرکاشن هم یاد میگیره همزمان. و همه اینا واسه بچه هم میشه خلاقیت، چون داریم بهش خلاقیت. اصلا به نظر من چیزی نیستش که یوهو از آسمون بیاد. چیه په؟ خلاقیت تمام داشته های ما از قبله، تمام چیزهایی که از قبل داریم جمع آوریش کردیم و حالا به روایت خودمون درش میاریم به نظر من. خب الان برای من یه سوالی پیش میاد. الان تو ورودی دیتایی که داری از طریق لمس کردنه و از طریق شنیدنه و بو کردن و چشیدن. حالا من بیشتر تو چیز مثلا تو ذهنم بودش، مثلا تو موسیقیه تو ذهنم بودش. خاطرت هست تفاوت این چیزی که الان داری تجربه میکنی و حس میکنی با اون زمانی که بینایی هم وجود داشت چقدر فرق کرده؟ چون یه چیزی هست میگن که مثلا کسی که یه محدودیتی براش اتفاق میفته و شروع میکنه از حسای دیگه‌اش کمک گرفتن برای اینکه اون کمبود رو جبران کنه، انگار اون ماهیچه حسهای دیگه پرورشش بیشتر میشه، قوی‌تر میشه. میخوام ببینم آیا واقعا تو همچین تجربه و همچین حسی رو داشتی؟ آره واقعا داشتم. یعنی الان مثلا دیتیل شنیداری تو نسبت به اون زمان بالاتر رفته؟ آره میتونم بگم آره، واقعا آره. خب ببین الان من مثلا اگه اشتباه نکنم شنوایی انسان از 20 تا 20,000 دسیبل بیشتر نبود. یعنی تو الان داری عمیق‌تر بیشتر میشنوی. 20 تا 20,000 هرتز ما میشنویم به خاطر اینکه از اون بمتر و از اون زیرتر رو گوشمون توانایی شنیدن نداره. خب ولی من هم نمیتونم بگم که مثلا 20 تا 20,000 هرتز هم بیشتر شده و هیچ فکر نمی کنم. حالا شاید باشه، شاید توی دنیا باشه، نمیگم 100%، به خاطر اینکه اطلاعی ندارم نمیخوام بگم که 100%. توی من اینجوری نیستش که مثلا من بگم که من صدای مورچه رو میشنوم. نه نمیشنوم واقعا. تفکیکم دقیق تر شده. یک، دو اینکه
دقت شنیداریم خیلی دقیق تر شده. یعنی یه چیزی که من توی خونه میشنوم، مثلا اگه مگس میاد تو خونه، اول از همه میگه مگس اومد، بعد مثلا بعد نیم ساعت به اونم میگه این مگسه. بعد تازه میبینتش آخرم. یعنی یا این که باید بیاد اینجای گوششون مثلا که بگن مگس. میدونین دقت شنیداری. مثلا من خب بذار من اینو باز کنم. لازمی چه اتفاقی داره میفته؟ ببین خب صدا اصلا چیه؟ صدا یه انرژی آزاد میشه، مولکولای هوا محیط برخورد به هم میکنن، میان میرسن به یه گیرنده‌ای که گیرنده ما گوشامونه. بله. گوش میاد این چیزی که دیتایی که گرفته رو میفرسته به یه پردازشگری. پردازشگر چیه؟ مغز ماست. و مغز شروع میکنه اونو فیلتر کردن، تحلیل کردن و گفتن که آها این صدای فلان چیزه. بله. این یکی فلان چیزه. حتی یه جاهایی ممکنه یه صدایی رو نشنیده باشه. مثلا تو تصور کن صدای بوم، برخورد عجیب غریب میاد، ندیدی، کامل نشنیدی، ولی تو ذهنت این تصویر شکل میگیره که 3 تا خیابون اونورتر الان یه تصادفی اتفاق افتاده. خب اینا همون پردازشگر است، کاریه که مغز داره میکنه. یه جایی حتی تو صدا هم ممکنه کامل نشنوی، ولی با قبل و بعدش وسطش رو بتونی نقاط رو به هم وصل کنی و احساس این رو داشته باشی که داری میشنوی. حالا تو داری میگی که این پردازشگرت خیلی قوی‌تر داره عمل میکنه. یعنی تو اون فیلتر کردن صداهایی که میخواد بشنوه و نمیخواد بشنوه خیلی بیشتر داره میشنوه. یعنی ایگنور نمیکنه. آره دقیقاً همینجور. مثلا تو بو هم من همینجوریم. یعنی مثلا تو بو هم من قشنگ اینجوریم که تو خونه واقعا زودتر از همه بو رو مثلا حس میکنم. مثلا یه چیز بگم، مثلا من آدما برام خیلی بو دارن. اونا بوی خوب داشته باشن. آره بعد خیلی هم برام مهمه. مثلا آدمی که مثلا آدمایی که خیلی بوی خوب نمیدن مثلا خیلی اذیتت میکنه. آره نیستم خیلی. مثلا مثلا برای اینکه ارتباط نزدیک باشون داشته باشم. واقعا یکی از معیارام، مثلا دیدین دخترام میگن قیافه، من یکی از معیارام بوه. مثلا طرف من بو بده واقعا چون رو مخم میره، واقعا اذیت میشم واقعا. خب علاوه حسی هم پس اینم توی حسم فکر میکنم لامساتم مثلا پرورش پیدا کرده. دقیقاً. مثلا من دنبال یه لباس که میگردم از تو کمد خیلی زودتر پیدا میکنم تا مثلا خواهرم که میره نگاه میکنه. دستم میکنم تو دست میزنم و لباس رو پیدا میکنم درش میارم، چون میدونم که مثلا این لباسم چه جنسیه، جنس پارچه ها، بافتا هم حتی کامل میتونی تفکیک کنی. آره یعنی میدونم الان مثلا همه رو. و خودم مثلا تو این چیزا خیلی، چون کلا آدمیم که به ظاهر اهمیت میدم، خیلی برام مهمه و واقعا هم مثلا این تعجب میکنن، میگن که مگه میشه تو کمک میگیری و اینکه لباساتو با هم ست میکنی، ولی اصلا اینطوری نیست. یعنی میرم تو اتاق لباس میشم میام بیرون و مثلا میگم واو مثلا این چقدر به اون میاد، اون چقدر به این میاد. تو این چیزا هم خودم انجامش میدم. این هم یه بخشی از خلاقیت شخصی تو داره محسوب میشه دیگه. خب تو لباسی که تا الان ندیدی رو با یه لباس دیگه‌ای که اون رو هم تا الان ندیدی، چجوری اینا رو داری با هم ست میکنی؟ رنگاشونو تصویر تو ذهنت رنگاشونو خیلی تصویری بهش فکر میکنم، ولی البته که واقعا میتونم بگم چند وقته که دیگه حالا خیلی هم اونجوری نیستش که من نارنجی اینو کامل جلوم ببینم، میدونین. یعنی میدونم نارنجیه، میدونم رو کتی که الان پوشیدم گلای نارنجی وجود داره و ترجیح هم اینه که مثلا با هم دیگه ستشون کنم. خیلی به این چیزا اهمیت میدم واقعا براش وقت میذارم. یعنی فکر میکنم روی این که مثلا اگه یه جایی میخوام صبح برم، من از شب قبلش میشینم همه لباسامو کنار میذارم و عشق میکنم از این کاری که انجام میدم. و به نظر منم دقیقا همونجور که شما میگین، یعنی من اگه نوازندم دلیل نداره که فقط خلاقیتم تو نوازندگی، تو تدریس یا تو کاری که دارم جلو بره. من میتونم مثلا با یه چیز دیگه عشق کنم، مثل همین. مثلا
با خرید کردن عشق میکنم. خیلی دوست دارم. وایسا ببینم پول خرج کردن دوست داری یا کل تجربه برات جذابه؟ تجربه برام خیلی جذاب. البته که واقعا بیش از اندازه یعنی مثلا الان ما 3 تا خواهریم، یه خواهر بزرگم که ایران نیستش، اون یکی خواهرم ازدواج کرده، الان یه اتاق برای منه که باز هم داره میتره که نمیدونم اینا رفتن ولی باز هم اتاق من داره منفجر میشه و یه ذره باید دست خودم رو نگه دارم ولی اصلا دست و پام شل میشه. یعنی اصلا دوست دارم که از همه بعد با مزهش اینه که اون دفعه داشتم میگفتم علاقه آدما مثلا یه چیز خاصیه. مثلا آدما یه سریاشون مثلا دارم میگم لباس دوست دارن، یه سری کفش دوست دارن، یه سری ظرف دوست دارن. من خیلی علاقم گسترده است، یعنی همه چی دوست دارم. خب اینا هم تاثیر میذاره روی خلاقیت تو؟ چون در مورد این صحبت کردی که خلق کردنه به واسطه اون ورودی دیتا هست، اون تجربیاتی که تو داری، آیا کمکت میکنه؟ مثلا الان من میخوام تو رو دعوت کنم بیای روی فلان استیج، قراره با هم بریم اجرا کنی. خب تو شروع میکنی تصویرسازی ذهنی، لباسه رو برای خودت ترسیم میکنی. خب من الان روی استیج که میخوام برم اینو پوشیدم، اینو سرم کردم، اینو پام کردم و بعد خود استیج رو میبینی، خودت رو میبینی که نشستی داری ساز میزنی. چی تو ذهنت شکل میگیره؟ قراره که بداهه بزنم، قراره بداهه بزنی. آره اول از همه فکر میکنم که چی میخوام بزنم. مثلا توی موسیقی ایران یه ذره این ور اون ور میکنم که آیا دستگاه خاصی مد نظرمه، مد خاصی مد نظرمه. یه سری محدود میکنم خودمو اولش توی پروسه اولی، به خاطر اینکه اگه باز بذاری دیگه خیلی میپره ذهنم. کلن یه ذره ذهن من به محدودیت احتیاج داره، چون اگر که بخوام رهاش کنم هی از این شاخه به اون شاخه میخواد بپره. اول یه ذره فکر میکنم که خب میخوام چی بزنم، انتخاب میکنم دستگاه و مودی که میخوام بزنم و یا میخوام مثلا تو 3 تا دستگاه باشه، از این برم تو اون، از اون بیام تو این. اینا رو محدودیت ها رو برای خودم میچینم و بعد شروع میکنم یه وقتایی شروع میکنم میرم تو همون مود و دستگاهی که انتخاب کردم کار میشنوم از استادای خیلی بزرگ، مثلا کسایی که خیلی قبولشون دارم که قشنگ توی اون فضا موقعیتی که میخوای بری بزن. حالا شاید موسیقی مثلا دارم میگم گوش کردن با شنیدن خیلی فرق میکنه. میشه بازش کنی برامون؟ آره مثلا من وقتی دارم یه چیزی رو همینجوری گوش میکنم میتونم تو ماشین یه موزیکی رو بذارم برای اینکه تایمم بگذره گوشش کنم. خب ولی وقتی میخوام بشنوم خیلی متفاوته. بحث تمرکزه؟ آره هم تمرکزی، همین که قشنگ یعنی یه فضای ساکت امنی برای خودم درست میکنم برای اینکه بتونم دقیق و ریز بشم روش، بیشتر بشنومش. چی کار میکنی؟ یعنی مثلا موزیکو پلی میکنی بعد میری دراز میکشی یا میشینی؟ یا دراز میکشم یا میشینم. آره مثلا من دراز کشیدنم خیلی بهم کمک میکنه. مثلا دراز میکشم، چشمامو میبندم، چون همه یه چیزی دارن، یه تفکری دارن که فکر میکنم ما سیاهی مطلق میبینیم. اصلا سیاهی وجود نداره، من سیاهی نمیبینم. چیه به؟ یعنی رگه های نور رو رداشو میبینی؟ آره حتی مثلا من دوست نزدیکی که دارم که کامل نابیناست، مثلا نور خورشید رو متوجه میشه. آره. با اینکه از بچگی مثلا آره درزادی بوده. آره چه جالب. خب این الان اصلا یه قفل ذهنی رو برای خود من باز کرد. آره و اصلا این که میگن سیاهی میبینی، سیاهی وجود نداره. پس تفاوت فضا رو میتونه آدم متوجه بشه. یعنی مثلا آره. از فضای باز بیاد توی فضای بسته، از فضای پرنور کم نور، همه اینا رو میتونه کامل متوجه شه. شما از فضای باز که میای تو فضای بسته، غیر از این که چشمت داره میگه که داری رفتی الان توی فضای بسته تر، ماها تمام حسای دیگه‌مون هم بهمون میگه. شنیداریمون بهمون میگه که الان فضا تنگ شد. میدونین؟
لامسه اگه دستت بخوره به یه جایی میفهمی که فضا الان بسته شده دور و برت. یعنی یه چیز خیلی درونیه و کاملا حس میشه این. و از لحاظ بینایی هم که آره واقعا یعنی هممون حس میکنیم و مثلا شنیداری و بویایی هم اینجا خیلی اثر میذاره که فضای باز و میای تو فضای بسته. هر فضای بسته یه بوی خاص خودشو داره. چقدر جالب. آره. و آره میگم چشمام میبندم و میدونم که بچه‌ها دیگه هم حافظه حسی که در موردش صحبت میکنن برای شما چه جنسه؟ حافظه حسی؟ آره یعنی که اگه یک بار به یه چیزی دست بزنی آفرین دقیقاً بتونی دوباره متوجه شی بازسازیش کنی. آره اینم کاملا وجود داره که مثلا من یک بار به این میز شما دست بزنم، جنس میزتون رو میتونم برای خودم مثلا شبیه سازی کنم که کجا دیگه به این جنس دست زدم، یا مثلا لباس یا هر چیز دیگه ایو. خب خیلی عجیبه دیگه. ببین تو حالا داری میگی که من مثلا کاراکترم این جنسیه که خرید کردن رو دوست دارم، حس خوب ازش میگیرم. خب ممکنه 10 تا 100 تا لباس داشته باشی که یه جنس پارچه باشه ولی داری میگه من میتونم متفاوتن واسم. خب این چیه؟ یعنی تفاوتش از کجا داره میاد؟ از چه جنسیه؟ یعنی انقدر ماهیچه حتی لامسه مثل شنیداریه میدونین میره تو دیتیل دیگه. به نظرم میره تو دیتیل اون. یعنی اتفاقا مثلا این که شما داشتین میگفتین یهو برای این مکس کردم داشتم فکر میکردم که یادم افتاد که مثلا من یه وقتی شده یه لباسی رو دست میزنم و میگم نه مثل اینو دارم و مثلا مامانم میگه که آخه این رنگش فلانه یا اینکه این مدلش اینجوری، میگم نه آخه خیلی شبیه اون یکیه. آره خیلی جالبه. نه خیلی جالبه، جذابه. من یاد یکی دیگه هم مهمونمون انداخت. ما یه مهمونی داشتیم که هدروس برشتکار ارشد قهوه بود. بعد من سوالم این بودش که تو برشته کردن قهوه یه مرحله‌ای دارم به اسم کاپینگ که هی میان فرمولای مختلف رو تست میکنن، قهوه رو مزه میکنن ببینن توی کدوم یکی از این فرمولا مزه جذابتر و بهتری داره. بعد من بهش گفتم خب بابا 50 تا فرمولاسیون مختلف رو در لحظه داری تست میکنی، تو چجوری جزئیات مزه رو متوجه میشی؟ چجوری داری تفکیک میکنی که میگی من متوجه میشم؟ خب برام سوال بود که تو هم چجوری یعنی چی داره ثبت میشه؟ تمام فوکوسش رو روی اون چشیدنه گذاشته، میدونی؟ یعنی حتما هم احتیاجی نیستش که یه عضویو نداشته باشی یا کم بتونی ازش استفاده کنی که بقیهش توانمندتر بشه. نه همون تمرکز است که گفتی. آره و اتفاقا وقتی که بتونی توانمندترش کنی خیلی آدم خلاق‌تر میشی تو همه چی. و با مزه است که ما الان همین کار رو میخوایم یعنی داریم با بچه‌ها انجام میدیم. ما تو کلاس موسیقی با بچه‌ها فقط موسیقی کار نمی‌کنیم، ما با بچه‌ها میرقصیم، با بچه‌ها بازی بدویی می‌کنیم، با بچه‌ها نقاشی می‌کشیم، با بچه‌ها کار دستی انجام میدیم، خمیر بازی می‌کنیم. میدونی یعنی بچه‌ها باید بفهمه که موسیقی فقط ساز زدن و شنیدن نیست. موسیقی همه اینا با همه. دونین یعنی لمس کردن خمیربازی وقتی که تو داری همزمان یه چیزی رو میشنوی یا یه کار دیگه انجام میدی، یعنی همه اینا کنار همه. و میگم اصلا من چون خودم آدم این شکلیم این روش برام خیلی جذاب شد و خیلی خیلی برام این جرقه خورد که چرا بچهای نابینا نتونن این کارو بکنن. با بچهای نابینا این کارو میکنی؟ من تازه بعد گرفتن مدرکم و تموم کردن دوره مربیگریم تازه وارد این شدم که موسیقی تدریس کنم. فعلا دارم با بچهای بینا کار میکنم ولی
اصلا از روز اولی که رفتم هدف بزرگم این بود که برم با بچهای نابینا کار کنم، 2 این که بچهای نابینا قاطی بچهای بینا کنم. که بتونن پذیرششون بالاتر بره. این چیزی که ماها داریم توی این سن و سال تجربه میکنیم. دقیقاً. و خیلی قشنگ تجربه میکنن بچه‌ها و خیلی قشنگ میپذیرن. خب الان من یه سوال دارم، تو الان رنج سنی شاگردات چقدره، چجوریه؟ الان کلاسی که دارم 5 تا 7 ساله. خب بچه 5 تا 7 ساله چجوری قدرت پذیرش اینو داره که الان مربیش نمیتونه مثلا ببینش؟ ولی الان من با یکی با هم سر کلاسیم، خب ولی باشه باز دوباره ولی باز مقاومت وجود داره. دقیقاً. هم از لحاظ یعنی بهتون الان اینو بخوام بگم، از لحاظ خانواده مقاومت بیشتره همیشه. البته من الان خانواده‌ای که واقعا دارم با بچه‌هاشون کار میکنم اصلاً به خاطر اینکه خیلی قشنگ پذیرفتن، بسیار آدمای فرهنگی هستن، شناختن منو، بهم اعتماد کردن، ولی خب گارد هستش و میتونم اینو واقعا بگم که از آدم بزرگا گارداشون بیشتر از بچه هست. من برای بچه ها خیلی با داستان تعریف میکنم. یعنی میشینیم دور هم، من میگم که چشتون رو ببندی و چششون رو میبندن، من یه سری سوال ازشون میپرسم، میگم چی کار میتونین بکنین وقتی چشتون بسته است. ریاکشن اول همشون، چون من غیر از این کلاسی که دارم کارآموزی هم زیاد میرم، مثلا میرم توی کلاس استادام میشینم با بچه‌ها حرف میزنم که بیشتر بتونم تجربه کنم. مثلا به خاطر همین زیاد با بچه مواجه شدم و شروع کردم براش گفتن و ریاکشن همشون اولش که میگم با چش بسته چی کار میتونین بکنین، همشون اینجوریان که هیچ کار. مگه میشه چشمون بسته باشه هیچی نمیتونیم پیدا کنیم؟ یه ذره که نرمشون میکنم، میگم تا حالا فکر کردی با چش بسته میتونی ساز بزنی، میتونی راه بری، عروسکتو میتونی پیدا کنی؟ یه ذره که اینجوری میشه همشون اون بخش توانمندیشون میزنه بیرون. همشون میگن من نقاشی میکشم، من ساز میزنم، من میدوام، من میرقصم. یعنی همشون میتونن همه کار بکنن. حالا بعد شروع میکنیم کم کم یه ذره تجربه کردن. بعد که من بهشون همچین چیزی رو میگم که من دارم، بچه‌ها میدونستین من اینجوری شرایطم، میدونستین که من نمیبینمتون، من صداتون رو میشنوم، میدونستین که مثلا شاید لباساتون رو نبینم ولی میتونم دست بزنم ببینم چی پوشیدین. اینا رو که میگم همشون خیلی متعجب میشن. یه سریاشون میگن آره ما میدونیم، مثلا بچه به این آدما میگن نابینا، بابام بهم گفته، مامانم بهم گفته، ولی یه سریاشون اصلا هیچ اطلاعی ندارن و خیلی قشنگ میپذیرن، خیلی قشنگ میپذیرن. بر من میدونی نکته جالب ماجرا چیه؟ ما خیلی از آدما رو داریم که محدودیت این چینی ندارن، چه میدونم یه دماغ بزرگ داره، یه چه میدونم مثلا چاقه یا هر چیزی، یه تفاوتی نسبت به عموم جامعه داره و اینقدر این تفاوت خودش رو بزرگ میکنه که نمیتونه دیگه ارتباط با آدم ها داشته باشه، کارهایی که دوست داره رو بره سمت تجربه کردنش، روابطی که دوست داره تجربه کنه رو بسازه. ولی مثلا یکی مثل تو نه تنها این اصلا براش موضوعیت نداره که هی خودش رو به چالش‌های جدیدم میندازه. برای مثال ما آخرین بار که همدیگر دیدیم 3 سال پیش بوده. خب من نمیدونستم تو رفتی اصلا سمت آموزش و وقتی متوجه شدم مثلا شگفت زده شدم که یه کسی انگار تنش میخواره برای دردسرای جدید، برای دیوونه بازی‌های جدید. من واقعا نمیتونم ساکن یه جا بودن رو نمیتونم بپذیرم. من دوران کرونا داشتم دیوونه میشدم از اینکه تو خونه باید بمونم. یعنی یه چیز اون شکلی یعنی شانس آوردم که ساز بود باهام، بازم یه چیزی داشتم برای خودم. یعنی من آدمیم که اگر که اون نبود و مثلا آدمایی که اون دوران میشستن تو خونه از صبح تا شب مثلا
یه کار تکراری رو انجام میدادن یا مثلا فقط فیلم نگاه میکردن، فقط فلان میکردن، خیلی اذیتم میکرد. میگفتم چجوری میگذرونی، چجوری دارن تحمل آره. ولی مثلا من کلا آره خیلی آدمیم که برای خودم چالش درست میکنم و تو اون چالشا گیر میافتم. یه وقتایی حالم بد میشه، واقعا حالم بد میشه، یعنی میرم توش گیر میکنم، میگم اصلا چرا این کارو کردم، چرا اومدم. مثلا من یه بار واقعا تو این دوران همین مربیگریه اینجوری بودم که بابا ول کن، تو چرا الان باید بین 12 تا آدم بینای دیگه ای باشی که اومدن مربیگری بگذرونن؟ بعد آدمایی که کار مربیگری کردن تا الان، نه تویی که تا حالا به بچه تا حالا مثلا 5 تا بچه دور هم یه جا ندیده بودی. بعد بچه‌های الان که واقعا بچه‌ها دیگه دیوان، آره تراکولان، یعنی سخت باهاشون. من خیلی برات با آدم یه ذره شکوندم، به آردون بزن. مرسی، ممنون. کار کردن باهاشون بسیار سخته، خیلی سخت، ولی خیلی جذابه. یعنی خب چه چیزی باعث میشه که کم نیاری، تسلیم نشی، ارو نری؟ من این پرریه رو تو دارم میبینم دیگه. آره. یعنی هی ساز داری عوض میکنی. بچه میدونم قبلا اگر فقط نوازنده بودنه بوده، یه جایی به بعد رفته سمت آهنگسازی، رفته سمت بداهه نوازی، رفته سمت اجرای زنده، بعد اومدی جلوتر این ایده تو ذهنت چک گرفته، خب من دوست دارم بشینم با یه سری موزیسین گپ بزنم، با آدما صحبت کنم. بعد نیومدی بگی که نه چه کاریه ولش کن، رفتی شرایطش رو فراهم کردی، پیشش بردی، بعد دوباره باز اومده جلوتر. حالا من نمیدونم مثلا چی شد که یهویی این جرقه تو ذهنت زد که من میخوام برم آموزش بدم. خب و الانم رفتی سمتش و این چیزی که من دارم میبینم 27 سالته الان اگه اشتباه نکنم. خب تو 27 سالگی وقتی همچین چیزی رو میبینم میگم این آدم وقتی بشه مثلا 57 سالش 77 سالش اگه همین ریتمی هی برم این کار کنم و ادامه بده، چقدر کار عجیب و غریبی رو انجام داده. خب و از اون ور یه آدم باحال با نمک پر انرژی مثل تو میذارم مثلا کنار یه آدم دیگه ای که 1/1000 سختی هایی که تو تجربه کردی، محدودیت هایی که تو مسیرت برات حادث شده رو نداشته، ولی نه دغدغه‌ای، نه انگیزه‌ای، نه انرژی، نه تمایلی به کارهایی که دوست داره انجام داده توش میبینم. چیه؟ از کجا داری میادی؟ تفاوت تو با من نوعی مثلا چیه؟ نه حالا شما که واقعا مثاله، ولی خودتون واقعا درجه 1 و خیلی هم توانمند و فعالین. ولی مسئله اینه که احساس میکنم خیلی درونی و ذاتیه. یعنی خیلی من یادم میاد مثلا از بچگیم، خیلی بچگیم کلن آدم پیگیری بودم. یعنی تو بچگی آره تو بچگی که مثلا حالا پیگیری نمیتونه پیگیری عجیب غریبی باشه، ولی مثلا از یه جامدادی خوشم میومد، تا اونو به دست نمی آوردم دیوانه میکردم دور و بریام. مجبورشون میکردی. آره مثلا واقعا اینطوری بودم و برای چیزی که میخواستم از بچگی خیلی تلاش کردم. فکر نمی کنم این چیزی باشه که به نظرم حالا میتونه اکتسابی هم باشه ها، ولی ذاتی هم هست، واقعا ذاتی هم هست. من ذاتم اینطوری بوده، چون مثلا دارم میگم من 2 تا خواهر دیگه هم مثلا تو بسیار مثلا خواهر بزرگم بسیار دختر قویه، خیلی از من قوی تره واقعا، توی زندگی مستقل و اینا خیلی قویه. اون یکی خواهرم همینطور، ولی مثلا این پیگیری که من توی کارام دارم و اونا ندارن. و جالبه مثلا برام که ما خب توی یه خانواده بزرگ شدیم و یه پدر مادر بالا سر ما بودن. اگه قراره که و یک جور تربیت شدیم، اگه قرار بوده که هممون به خاطر وجودمون توی این خانواده بچه‌های خیلی پیگیر و قرصی باشیم،
باید هممون میشدیم. به نظرم یه بخشش اکتسابیه و یه بخشش ذاتیه و خب من خیلی واقعا حمایت و وجود خانواده برام خیلی کمک کننده بوده توی این که اگر یه ریسکیو میپذیرم و چالششو به جون میخرم کمکم کنن که تا تش برم، جایی که افتادم زمین پشتم باشن. یعنی چجوری؟ یعنی با پذیرش این که تو میخوای این با پذیرش من اصلا با پذیرش ماهگل با تمام ماهگل حالا این کارو میخواد بره تجربه کنه، ما بپذیریم اجازه بدیم بره تجربه کنه. یعنی اول از همه میتونم بگم خانواده‌ام منو با شرایطم پذیرفتن، این خیلی مهمه. خب خودت اول خودتو پذیرفته بودی که اونها هم پذیرفتن نه. یا اول اونا پذیرفتن؟ حقیقتشو بهتون بگم اول اونا منو پذیرفتن بعد من خودمو پذیرفتم. یعنی من توی دوران سن بلوغی بودم که اذیتم قاعدتا میشدی دیگه. عادی خودشونو نمیپذیرن. آره. دختر عادی تو اون سن از خودش متنفره، چه برسه به اینکه نه فقط دخترم نی کلا. نه دختر پسر اصلا فرق نمیکنه. من چون خودم دخترم گفتم. واقعا آدم تحت فشار دقیقاً داره از داخل از بیرون از همه طرف داره متحول میشه و فکر کنم تازه دیگران هم به تو فشار می آوردن دیگه. یعنی تو مثلا محدودیت این چینی داری، توقع اینو نداری که گل و بلبل باشه دیگه. نه. اطرافت نه. از بچه ها تا آدم پیاده تو خیابون همه دارن یه جور دیگه‌ای بهت نگاه میکنن، یه جور دیگه‌ای باهات رفتار میکنن. و من واقعا تو هنرستانی که رفته بودی از این هنرستانا بودش که برای مثلا افراد دیگه من تلفیقی درس خوندم. یعنی هنرستان موسیقی یه دونه است تو تهران، دختران و پسران، که منم رفتم همونجا درس خوندم. یعنی با بچه‌های عادی درس خوندم که بیشترین اذیت زندگی من تو هنرستان. بله بذار بگم چرا. همینطوری چون دوستای منم مثلا همچین تجربیاتو داشتن، تازه محدودیت تو هم نداشتن، تعریف میکردن میگفتن احساسی که اون بچه‌های همکلاسی و هم دوره‌ای تو به تو میدادن این بود که تو سهم یک نفر دیگر رو اشغال کردی. یک نفر دیگه میتونست بیاد، حالا چرا تو اومدی؟ میگفت رقابت انقدر بالا بود، رقابت کثیف. آره رقابت درستی که سازنده است. نه رقابت رو و کادر من هر جا میشینم میگم، یعنی تا آخر زندگیم در مورد کادر هنرستان از هر تریبونی پیدا کنم میگم وحشتناک. یعنی یه جمله فقط بهتون بگم در موردشون، این که یک دختر نابینایی قبل من تو هنرستان، یعنی من که اول راهنماییم تموم شد اون فارغ التحصیل شد، با هم تفاوت سنیمون انقدره و الان دوست خوبمه، یه نوازنده بسیار خوب ساز سنتور که تو اون هنرستان درس خوند و نابینای مطلق از مادرزاد. تا پنجم تا سوم راهنماییشو فکر کنم اون توی نرجس خوند، مدرسه استثنایی، و بعدش رفت هنرستان موسیقی. من از اول راهنمایی رفتم، اون از سوم رفته بود. و وقتی اون فارغ التحصیل شد با نمره خوب جلوی ما ناظم برگشت گفت ما دیگه از این بچه‌ها قبول نمی‌کنیم. تو هم بودی که؟ و من بودم اونجا و من اون موقع هنوز تازه اول راهنمایی بودم، هنوز مثلا کتابو میخوندم مثلا تو نورای خاص و اینا، یعنی اوکی بودم و اینو ما به گوش شنیدیم. یه معلم دیگه هم وسط کلاس بلند گفت تو کی خوب میشی؟ جلوی همه بچه‌ها. آره کی خوب میشی؟ معلم اسمش مثلا معلم درس تخصصی موسیقی بود. بله دستش شد. آره و مثلا این فشارا چیزایی بود که منو میکوبون. یعنی ماهگل اون سنی همش داشت گریه میکرد هر چی میشنیدم، یعنی و خودم رو هنوز کامل نپذیرفته بودم. یعنی الان یکی به من بگه کی خوب میشی، من احتمالاً برمیگردم بهش میگم که هر موقعی که شما رفتی پیش روانکاو و خوب شدی. نه بخاطر اینکه مسخرش کنم، نه دیگه میدونم احتیاج به روانکاو داره، واقعا داره دیگه. یه گره‌ای تو زندگیش داره که داره اونجوری سر من خالی میکنه و نمیتونه بپذیره. نمیگفتم اون موقع که نمیتونستم همچین حرفی بزنم، چون خودمو نپذیرفته بودم. خودم اصلا نمیدونستم داره چی میشه. کم کم داشت دیدم کم میشد.
سخت بود برام، عذاب بود برام. بعد پدرم سفت و سخت و خواهر بزرگم میگفتن باید ماهگل بره خط بریلود با جهتیابی با عصا رفتن یاد بگیره. من متنفر بودم از اینکه کسی منو با عصا تو خیابون ببینه. نمیتونستم بپذیرم. مامانم و خواهر وسطیم میگفتن، بعد من اینا رو همه رو مثلا دقیقاً هم همیشه خواب بودم وقتی که اینا داشتم با هم حرف می‌زدن ماهگل بیدار میشد. اصلا این مغزم سریع بیدار میشد. من نمیدونم مثلا انگار میفهمم، انگار میشنیده پاشو ببین دارم در مورد تو حرف میزنم. همیشه با این چیزا رو میشنیدم من. بعد من دوست نداشتم. 10 برابرم فشار میاره دیگه تو اون سن و سال، به قول خود دوران بلوغ، نوجوانی. دقیقاً. و باید بری کلاسی که تو متنفری ازش. رسیدم به یه جایی که باشه میرم ولی ازش استفاده نمیکنم. خب این سوالو به من جواب بده که این کله شق بودنه، این مبارز بودنه، این چی اسمشو بذاری سرسخت بودنه، چه تأثیری روی کارهای خلاقی که داری انجام میدی گذاشته؟ آیا اصلا اثری روشون داشته؟ به نظرم اثری که داره اینه که مصر بودنم توی یه کاری که باید انجام بدم. مثلا دارم میگم من امروز میرم میشینم فلان کارو باید جمعش کنم، نمیشه. به خودم زمان میدم ولی ولش نمیکنم. یه جور دیگه بهش میرم میپردازم، از یه راه دیگه ای واردش میشم. مثلا میگم همین که اگه سازو دستم بگیرم ببینم که من مثلا برای فلانجا باید یه بداهه نوازی آماده کنم، میزنم دوستش ندارم، نمیخوامش، دلم نمیخوادش، الان اصلا احساس میکنم خیلی بده، ولش میکنم میرم یه کار دیگه ای اصلا انجام میدم. مثلا میگم مثلا میرم 4 تا اتود میزنم، تمرین میزنم. خب من یه سوالی دارم. ممکنه تو همون چیزی که دیدت بده رو برای منی که اومدم سفارش کار بهت دادم بزنی و من خوشحال باشم، راضی باشم. حتی ممکنه مثلا این تفکر غلط تو ذهن من باشه که حالا اشکال نداره دیگه، مهم اینه که همین خروجی رو زده، 100 من نیست، 100 که دوست دارم نیست، مثلا 70 دارم بهش میدم ولی بهش نگم گناه داره، مثلا رفته وقت گذاشته، انرژی گذاشته. همچین نگاهایی هم چون وجود داره دیگه، نگاهایی که آدما ترحم انگیز باید بگیم، نمیدونم، همچین حسایی هم فکر کنم خیلی سریع و رو هوا میقاپی تو. دقیقاً. چون یه بار در موردش صحبت کرده بودیم که کامل میفهمی یه نفر داره الان از زاویه احترام و پذیرش به تو نگاه میکنه یا از روی لطف و مثلا منت گذاشتن و ترحم ورزیدن. اینم برای من خیلی جالبه، حالا باید بازش کنی. آره دقیقاً. خب تو وقتی میتونی این نگاه داشته باشی که من میتونم از این ابزار چنین استفاده ای کنم، به جای اینکه 100 خودمو بذارم 70 بذارم بعد برم توی اون مودی که خب همینه دیگه، من تواناییم در این حده، ولی این کارم باز نمی کنی. این از کجا داره میاد؟ به نظرم این یه ذره به همون خصلت کمالگرا بودن خودم برمیگرده که تو همه چی دوست دارم. من نمیگم 100م تو همه چی، واقعا هیچ کس 100 نیست. 100 خودتو میذاری، خودمو میذارم، یعنی خودم باید از کاری که تحویل میدم راضی باشم. یعنی من مثلا خیلی شده تو استودیو براتون مثال بزنم، مثلا میرم تو استودیو یه کاری رو ضبط کنیم، بعد میزنم ناظر ضبط و آهنگسازی که اونجا وایساده که کار مال اونه میگه که مرسی، من میگم میشه برگردیم اینجاشو دوباره بزنم، بعد میگن که خوب بودا، میگم نه آخه احساس میکنم که بهتر از اینم میتونم. یعنی مثلا با یه کسی ضبط داشتم، مثلا من 6 ساعت موندم، مثلا استودیو 1 ساعت و نیمه رو من 6 ساعت موندم تو استودیو برای اینکه بتونم به اون 100 خودم برسم. اذیتم میشم، یعنی بالاخره آدمو اذیت میکنه، یعنی شاید واقعا اون روز 100 تو نیست اصلا، میدونی، ولی از بنیه و جونم مایه میذارم که به اون 100 برسم. خصلت واقعا میتونم بگم درونیاتمه، یعنی باید بتونم یه کاریو که مد نظرمه انجام بدم. واقعا یه جاهایی هم میدونید باعث هم شده ها این موضوع که آدما توقعشون ازم بره بالا.
الان یه جایی من بگم خسته شدم، دور و بریام خیلی نمیپذیرن. باور نمیکنم، فکر میکنم بگم بس آره بگم نمیتونم، نمیپذیرن، میگم وا بکن دیگه، یعنی چی؟ ما تو صحبتمون من متوجه شدم که جنس خلاقیت برای تو 2 مسیره. یعنی میای تجربه های زیسته خودت رو، اون ورودی های دیتا رو جمع میکنی، مرور میکنی، بعد از این ویژگی شخصیتی خودت، یه دنده و لجباز و سرسخت و کله شق و از این ویژگی ها هم استفاده میکنی که بمونی خلق کردنت رو هی بهتر و بهتر و بهتر کنی. سوال من اینه که دیگه چه چیزی داره تأثیر میذاره روی خلاقیت تو؟ خب و همونطور که خودت هم گفتی خلاقیت رو به صورت کلان ببین، یعنی از جنس استایل کردن لباسا برای خودت تا بحث بداهه نوازیه تا ماجرای موسیقیه، آهنگسازی کردنه، همه رو، یعنی هر خلاقیتی که تو زندگیت داری تجربه میکنی و مرور کن و ببین غیر از این 2 موضوع چه چیز دیگه ای داره تأثیر میذاره روش. چیزایی که یادداشت کردن، یکی زندگی تجربه زیسته است. آره. یکی تجربه زیسته است. این هم ویژگی‌های شخصیتی که داری که کار رو بتونی ادامه بدی، تسلیم نباشی، هی بتونی پیش ببری. یه چیز دیگه که به خلاقیت من کمک میکنه آرامش درونیمه. زمانایی خیلی خلاق‌ترم که آرومم، چه از لحاظ حالا محیطی، چه از لحاظ درونیات خودم. دارم مثلا فکر میکنم وقتایی که آدم سرحال تریم، تنشی ندارم تو زندگیم، لحاظ حالا جسمی و اینا شرایط اوکی دارم و دارم فکر میکنم به یه موضوعی، اون لحظه خیلی راحت تر به نتیجه میرسم. آره. زمانی که یه سوالی هم من پیش اومد. خب تو توی ضرب آهنگ برنامه موسیقی محور خودت مفصل با آدم‌های مختلفی الان چند ساله میشینی گپ میزنی دیگه؟ صحبت کردن با این آدم‌ها، کار کردن با این آدم‌ها هم روی خلاقیت تو اثر داشته؟ یعنی مثلا چه میدونم یکی از مهموناتو اسم ببر. ارسلان کامکار. خب مثلا با آقای کامکار نشستی صحبت کردی، یه جرقه‌ای، یه چیزی تو ذهنت روشن شده که بعداً بتونی ازش استفاده کنی؟ آره، مهمونای زیادی داشتم که یه مسیری رو نشونم بدن انگار، یا یه حرفی بزنن که اون حرفه تو ذهن من یهو بشه یه جرقه‌ای. آره واقعا اون هم میتونه یکی از، یعنی حتی ارتباطات با آدم ها خیلی از دیده تو خلاقیت تاثیر میذاره. یعنی نه فقط حالا مهمونای ضرب آهنگ یا آدمای مثلا موزیسین، من اصلا از ارتباط با آدما خیلی تاثیر میگیرم کلا. مثلا من اصلا بهتون بگم داستان رفتنم توی مربیگری موسیقی کودک اینه که ما مهمون برنامه‌مون بچهای آدمک بودن، 2 تاشون. نمیشناسم. آدمک چیه؟ همین گروهی که من رفتم پیششون دارم مربیگری گذروندم و اینا، اسمشون آدمک، مخفف آموزش دانش موسیقی کودک. اومدن، من باشون شروع کردم حرف زدن، دوست داشتم. یعنی من اصلا خیلی وقت بود که داشتم فکر میکردم که من چجوری میتونم راه پیدا کنم به بچهای نابینا درس بدم.
و همش جوری بودم که خب مثلا بچهای نابینا که عود و کمانچه، من نمیتونم برام به بچه کوچیک بگم که تو یا عود بزن یا کمانچه که من معلمت باشم، مگه زوره؟ بعد نمیدونستم باید چی کار کنم و جرقش از جای خورد که اینا اومدن من باهاشون گپ زدم در مورد یه آلبومشون حرف زدیم. بعد من گفتم که ببخشید شما از چه سنی بچه تدریس میکنین موسیقی؟ گفتن از 6 ماه. بعد من اینجوری شدم 6 ماه؟ آره 6 مادر و کودک. چه عجب، چه عجیب. آره از 6 ماه تا 3 سال مادر و کودک، یعنی والد و کودک، میتونه پدر و کودک باشه. میرن سر کلاس و تجربه موسیقایی به دست میارن، موسیقی یاد نمیگیرن، تجربه های موسیقایی به دست. و من اینجوری بودم که خب من چرا نباید این کارو بکنم؟ و همونجا مصاحبه که کات خورد تموم شد، من گفتم که شما دوره‌ای هم دارین که مربیگری و اینا باشه؟ بعد گفتن که ما یه سری کارگاه داریم، کارگاه 1-2 روزه که مثلا ما اونو بهت پیشنهاد نمی‌کنیم خیلی، به خاطر اینکه مثلا تو هیچ وقت تدریس نکردی، اون برای کساییه که حالا تدریس میکنن میان یه چیزای اضافه تر میگیرن از ما، ولی اون برای تو مثلا خیلی مناسب نیست، تو بیا دوره 1 سالمون رو شرکت کن. همین شد که من رفتم وسط بازی. آره. یعنی آدما، من نمیگم که مثلا یه وقتی از آدم مثلا میگه که من تاثیرپذیرم، مثلا هر کاری آدما میگن انجام میدم، نه واقعا میشینم فکر میکنم، نه اینکه مثلا این خب به من گفت جرقش خورد، من رفتم سایت آدمک رو دیدم، رفتم تحقیق کردم در موردشون، خوندم، دیدم واقعا چقدر کارشون درسته، چقدر دارن خفن کار میکنن، چرا بچهای نابینا چرا بچهای نابینا نباید برقصن؟ میدونی؟ یعنی من الان مثلا من خودم به خاطر اینکه خیلی این مدلی هم خیلی دخترم، مثلا از قبلش هم همینجوری بودم، روم تو این چیزا هم زیاده، مثلا میرقصم، مهمونی باشه من وسطم همش. مثلا بچهای نابینای دیگه میگه همشون ما بلد نیستیم، نه بابا، حالا همشون که نه، مثلا یه سریا نه اصلا چجوری باید برقصیم و اینا، من وسطم. دوست دارم مثلا این کارو. با من خودمو کشتم که تو عروسی خواهرم با چاقو تنها برقصم. این یه کارهایی که آدمای دیگه اصلا فکرش هم نمی‌کنن. من خب میدونید محدود نمی‌کنم خودمو. آره من موزیسینم ولی زندگیم که نباید رو نقطه موسیقی تموم شه. خیلی جالبه. محدودیت رو دوست ندارم. بعد اینو داشتم میگفتم که آدما میتونن به هم جهت بدن خیلی زیاد. یعنی واقعا این پروسه خلاقیت و شاید آدما هم هستن که روم تاثیر میذارن. خیلی جالبه. و حتی الان هم بچه‌ها، یعنی بچه‌ها هم داری الهام میگیری؟ میتونه الهام بگیره واقعا ازشون. چه الهامی مثلا میگیری؟ مثلا تو کلاس‌ها کارهایی که انجام میدن، حرفایی که میزنن، همین پروسه خلاقیتشون. کلا بچه‌ها ما همه خلاقیت رو درونشون دارن. این واقعیه چیزیه که من واقعا تو این 1 سال خورده‌ای خیلی بهش رسیدم. خلاقیت تو وجود همه آدما هست، ولی سیستم آموزشی سرکوب میکنه به شدت تو کشور ما که تو خلاق نباشی. همه جای دنیا. حالا اینجا بیشتره. آره. حالا اینجا بیشتره ولی بحث همه جای دنیاست و واقعا سرکوب میکنه ها. علتش هم بهت میگم چیه. ببین مدیریت کردن یه سری آدم هایی که خلاقن، شباهت به هم داشته باشند، مثل هم باشند، مدل فکریشون، مدل نگاهشون به دنیا، مدل کار کردن مغزشون راحت تره، یا آدم هایی که هر کدوم دارن روش خاص خودشون رو پیش میبرن. یعنی یکی از چیزایی که تو کل دنیا وجود داره یه بحث کلان مدیریت آدم هاست. دقیقا. خب برای همین خلاقیت رو میبرن سمت اینکه خلاقیت هم حتی مشابه هم و یکسان باشه. آره. حتی این تفکر رو عمدن به وجود میارن که آدم ها تو ناخودآگاهشون شکل بگیره که همه خلاق نیستن فقط یه عده خاصی خلاقن. ولی اینطوری نیست. آره. بچه‌های خیلی کوچولو چنان کارهایی میتونن انجام بدن که تو اصلا باورت نمیشه. یعنی از ظرفیتشون بیشتر. فقط تو باید بهشون اجازه بدی که درونیاتشون رو بریزن بیرون.
یعنی واقعا همه آدما خلاقن، تو فقط میتونی بیدارش کنی اون بخششونو و ما میخوایم که این کارو بکنیم و من خیلی دوست دارم که این کارو بتونیم واسه همه بکنیم. بعد مثلا وقتی یه محدودیتی مثل شرایط من میاد وسط، دیگه بیشتر میشه گرفتن جلوی خلاقیته، میدونی؟ یعنی همه تو بقیه منظوره که وای بقیه مقاومتشون بالاتر میره. آره. چون تو تجربه گراتر میشی، بیشتر دوست داری بری سمت ریسک میکنی دیگه. هی ریسک میکنی. بعد تازه ریسکایی هم که آدمایی که این محدودیت رو ندارن خودشون سخت‌تر میرن سمتش. دقیقاً. مثلا من دوست نابینایی دارم که کوهنورده، 3 بار قله دماوند رو زده، 2 بار مثلا سبلان زده، یعنی قله‌های بلند ایران رو همه رو رفته. خب میدونی مثلا یه ذره آدما میشینن فکر میکنن، بعد مثلا یه بار دماوند داشت میومد پایین، توی یه جای خیلی مسخره‌ای پاش پیچ خورد، پاش شکست. بعد مثلا باهاش حرف میزدیم، میگفتش که خب مگه منم فقط که پام شکسته. یعنی من اینجوری بودم که وای دیگه نمیره کوه، ولی بعد گفتش که مگه فقط منم که پام شکسته. اولا دوم اینکه من تو شهرم میتونستم راه برم بیافتم پام بشه. دقیقاً. چه فرقی میکنه؟ میدونی یعنی تجربه های اینجوری هم خیلی حاضرم که به دست بیارم. خب اینا چی بهت اضافه میکنه؟ استقلال. خب تو خلاقیتت هم تأثیر میذاره؟ آره. چه جنسیه؟ ایده های وحشی یا وحشی یه جوریه؟ نه، ایده های جسورانه تری و جدی میگیری تو خودت؟ آره، خودم رو بیشتر جدی میگیرم. یعنی وقتی کاراییمو خودم انجام میدم، رفت آمد، نمیدونم سفر فلان بسار، خودم رو بیشتر روی خودم بیشتر حساب میکنم. خیلی جالبه بگم. چون این ویژگیه که آدما ندید میگرشون و حواسشون هم بهش نیست. آره. شما هر چقدر دستاوردهای کوچیک بیشتری تو کل زندگی داشته باشی، ناخودآگاه تو رو آدم خلاقتر و جسورتری تو ایده پردازی، تو دنبال کردن ایده هایی که حتی تو ذهنت شکل میگیره، تو الهاماتی که داری میکنه. دقیقاً. و دارم هی بیشتر و بیشتر روی این موضوع کار میکنم، چون من بالاخره خیلی سعی کردم تو این سال آدم مستقل تری باشم، خیلی زیاد تلاشمو کردم، ولی بالاخره خیلی چیزا دست به دستم میده. مثلا همین که بالاخره خب ما تو ایران داریم با خانواده زندگی میکنیم، یعنی مثلا شرایط این که جدا بشم و الان خودم هم ندارم. خیلی دوست دارم و یعنی تو پس ذهنم هستش که یه روزی اصلا حتی به مهاجرت فکر کنم. ولی الان دارم توی خانواده زندگی میکنم و خب همه کارم و دیگه خودم انجام نمیدم دیگه، بالاخره مثل همه آدما. یعنی آدمی که بینایی داره تو خونم، دختری که بینایی داره یا پسری که بینایی داره تو خونم زندگی میکنه، با همه کارش خودش انجام نمیده. اینو دیگه میدونیم هممون. و کلا ما ایرانی‌ها آدمای وابسته به همی هستیم. درسته. به خانواده خیلی وابسته ایم. و وقتی یه کاریو جدا از اونو انجام میدم احساس میکنم آدم خیلی خلاق‌تریم. خیلی جرقه میزنه تو ذهنم. بیشتر آره، مثلا یه کارای عجیب غریبی انجام میدم. مثلا من همین چند وقت پیش سفری رفتم با دوستام و کلن با بچه‌هایی که بودم نابینا بودیم، کل گروه. آره. خب و سفری که رفتم خودمون تصمیم گرفتیم که بریم چالشش رو به جون بخریم. جایی رفتیم که آدما خیلی زبان انگلیسیشون خوب نبود و سخت بود. خارج از ایران رفتی حتی؟ آره، گرجستان. و سخت بود اینش خیلی زیاد، به خاطر اینکه ما تنها راه ارتباطیمون زبانه. یعنی آدم توریست میره اگه نفهمه پانتومیم بازی میکنه و طرف میفهمه، اونم با اشاره و اینا جواب میده، تموم میشه میره. ولی ما تنها راهمون زبان بود. ولی همه این کارا رو کردیم و تهش که برگشتیم با یه کوله بار تجربه برگشتم که حالمو خیلی خوب میکنه. یعنی اون لحظه ای که چون من بالاخره خیلی از بچگیم خیلی مامانی بودم، بالاخره همش مامانم هست. یعنی همینجا هم اگه کارهای مستقل انجام میدم
خیالت راحته که مثلا تعریف میکنم برای مامانم. ولی اونجا رفتم من گفتم من سیم کارت نمیگیرم، من فقط میخوام تو هتل اینترنت داشته باشم، میخوام وقتی میریم بیرون تموم کاتشم فقط ماهگل باشه. و رفتم با جلیقه پریدم تو دریا تو 30 متر آب. و اون لحظه اینقدر خوشحال بودم از کاری که کردم، هنوز بهش فکر میکنم پرواز میکنم. و واقعا خودم بودم دیگه اون لحظه. اولش ترسیدم گفتم نمیام، بعد گفتم نمیام. دمت گرم خدایی. خیلی کیف داد و واقعا میتونم بگم مثلا وقتی به اون استقلالم فکر میکنم خیلی مثلا باعث میشه که سر ذوق بیام برم یه کاری انجام بدم. واقعا الان که دارم با شما حرف میزنم به این رسیدم که چقدر اینا هم داره به خلاقیتم کمک میکنه. لحظاتی که خودم با خودم ماهگل تنها هستم. خیلی جالبه، خیلی جالبه. ما چی کار میکنیم که اگر نکنیم تو خلاق‌تر میتونی باشی؟ یعنی همه آدما چه چیزایی؟ حس ناامنی، حس ترس، حالا هر چی. ترحم؟ خب آدمایی که ترحم میکنن استوپم میکنن. یعنی اگر ترحم و حس این که آخه بچه با این مثلا شرایط داره فلان کار رو انجام میده، میدونی؟ یعنی وقتی یکی میگه وای دمت گرم، الان اینجوری که شما گفتی خیلی کیف میکنم، میگم ایول مثلا آدما چه خوبه که از کاری که کردم بابا خود من آخه میترسم. نه اینو میگی مثلا خیلی خوشحال میشم. ولی یه لحنی از همون که قبلا هم حرف زدیم، یه لحن آخه‌ای هست توی بعضیا که من اینجوریم که چرا آخه‌ای؟ شاید اصلا برای تو آخه‌ای اتفاقا که شاید تجربه های زیسته منو نداشته باشی. وقتی محدودم میکنن، بذار بگم اصلا ترسش چیه. من حالا شاید هم درست نگم، من چون خودم اصلا از آدمایی نیستم که به کسی ترحم کنم. به خودم هم ترحم نمیکنم چه برسه به بقیه. یعنی با خودم هم همونجور سفت و سخت برخورد میکنم که با بقیه دارم انجام میدم. من احساس میکنم وقتی آدما میبینن یه نفر رو که یه تفاوتی داره با خودشون، برای اینکه درکش کنن خودشون رو توی اون موقعیت قرار میدن. مثلا میبینه ماهگل یه محدودیت بینایی اینطوری داره، یه لحظه اینطوری میشه که اوه اگه من مثلا این فضا رو داشته باشم، این اتفاق بر خودم افتاده باشه، الان این بینایی رو مثلا نداشته باشم، چه احساسی دارم؟ بعد شروع میکنه ترس کل وجودش رو گرفتن، شروع میکنه حالش رو خراب کردن. بعد برای اینکه از اون موقعیت ناامنی که خودش رو انداخته توش خارج بشه، شروع میکنه اون رفتار رو با طرف مقابل انجام دادن. و واقعا هم نمیشه خورده گرفتا. یعنی نمیگم که چرا آدم ها این کارو میکنن. یعنی به یه جایی رسیدم قبلا میرفتم تو خیابون، یکی میگفت وقتی رد میشدم با عصا میپاشیدم. ولی الان اینجوریم که دیگه درکش از زندگی همینه، بذار برای من تأسف بخوره، چه اشکالی داره؟ مثلا فکر کنه که من خیلی آدم بیچاره‌ایم، برای من تأسف بخوره و خودش رو اون لحظه بالاتر، اگر اون لحظه بالاتر دیدن خودش به خودش کمک میکنه بذار بکنه، چرا نکنه؟ میدونی؟ دیگه خیلی اگه انقدر کوتوله است که با همچین چیزی خوشحال میشه بذار خوشحال بشه. اصلا نمیذارم که انقدر دیگه آدم ها روم تأثیر بذارن. نمیگم 100% و همین الانم اگه یه اتفاقی بیفته که واقعا یا تو شرایط روحی خوبی نباشم، تو تایم خوبی نباشم، یا مثلا حرف واقعا دیگه اذیتم کنه، چرا بالاخره پیش میاد آدم چیز بشه. ولی نه خیلی دیگه نمیخوام بذارم که آدما اذیتم کنن، بیشتر میخوام کیف کنم، بیشتر میخوام لذت معاشرت با آدما رو ببرم. همینجور که تو سفری که رفتیم روز اول به ما گفتن که خب تور ایرانی اومد، دختر لیدر اومد، خب بچه‌ها شما که باید با ما بیاین همه تورامونو
و ما گفتیم چرا؟ گفتش که تنهایی میخواین چیکار کنین؟ همون کاری که بقیه میکنن. میخواین چیکار کنین اینجا اصلا جایی نمیتونین برین، خودتون که هیچ کاری نمیتونین بکنین. یعنی جمله آدمه این بودا، خودتون که هیچ کاری دیگه نمیتونین بکنین، پس همه تورای ما رو ثبت نام کنین، تو این 5 روز با ما باشید. بعد ما هم گفتیم که باشه حالا خبر میدم و یه دونه از تورای با اون لیدر رو نرفتیم و خود هر کاری کردیم خودمون کردیم. یه بیلاق بزرگ بهش دادید رفتید. هر کاری کردیم خودمون کردیم و تهش که داشتیم برمیگشتیم از آدمای ایرانی دیگه ای که با ما توی هتل بودن بیشتر این ور اون ور رفته بودیم. یعنی یه جایی رسید مثلا یه باغ گیاهشناسی داشت، اینو بگم بامزه است، یه باغ گیاهشناسی داشت، ما رفتیم تو اون باغه، پیاده رفتیم هی از این بپرس از اون بپرس، از این بپرس از اون بپرس، کجا بریم. بعد یه جایی فهمیدیم که آدمایی که بلیط میگیرن نقشه راه بهشون میدن و جایی با نقشه رو ما پیاده می‌رفتیم. رفتید پیدا هم کردید دیگه؟ رفتیم باز خودمون کیف کردیم باشم برگشتیم دیگه. الان اینجا یه جایی واقعا احساس کردم که تو جنگل‌های اونجا گم شدم. ولی خب مثلا این قدرت ریسک پذیری و این قدرت رو مثلا یکی از دوستان خیلی بهم داد. خب مثلا اون وجود اون آدمه، چون خیلی تو خود اینجا هم آدم مستقلیه، وجود اون آدمه بود که خیلی ما رو توی سفر داری میگی؟ دنبال خودش. و در کل بگم چند تا دوست اینطوری دارم، مخصوصا یکیشون که واقعا خیلی خیلی جرأت و شهامت بهم داده، خیلی تو استقلالم، تو همین حالی استقلالی که دارم میگم که خیلی بهم کمک میکنه. چیکار کرده؟ پذیرشش بالاه، حامیه، چیه؟ زندگی خودشو میبینم، الهام بخشه برات زندگیش. مدل رفتارش با آدما، مدلی که برخورد میکنه و آدما و انتظار داره که آدما باهاش برخورد کنن، یعنی سفت و سختیش، و اینکه در کل آدم بسیار مستقلیه و من خیلی ازش یاد گرفتم، خیلی زیاد. یعنی معاشرت باهاش خیلی منو آدم مستقل تری کرده و این خیلی خوشحال کننده است. به خاطر همینه که میگم آدما کلا تو زندگی من نقش خیلی پررنگی دارن و خیلی بامزه است که آدما یه جوری تو زندگی میان که یعنی شانسی میاد کاته که میگم یوهو مثلا از یه جایی گلاره عباسی پیدا میشه که سوینا رو تأسیس میکنه، بعد یوهو اصلا خب این همه آدم نابینا، ولی یوهو اتفاقی یه جوری میشه که ما ارتباطمون میشه نزدیک، یوهو ضرباهنگه میاد جلو، با بچهای دیگه دوست میشم، با همین دوستم دوست میشم. اصلا جالبه، خیلی جالبه واقعا. تو زندگی من یه سری اتفاقاست که خودم نخواستم که بیفته، خودش تو مسیرت قرار گرفت، میان تو مسیرم. یعنی خیلی من کلا به این چیزایی که مثلا حالا قسمت و خیلی به این چیزا اعتقاد ندارم، ولی از یه طرف به اینکه یه سری از اتفاقات دست ما نیست، به این اعتقاد دارم. اصلا نمیدونی از کجا اومد، چجوری رفت، ولی چه تکونی داد زندگی تو و رفت. به این خیلی اعتقاد دارم و خیلی برام پیش اومده. به خاطر این بهش معتقدم، برای اینکه به چشم دیدم که آدما چجوری میان تو زندگی من تأثیر میذارن و جهت میدن به زندگیم و میرن یا میمونن. نه میمونن و بسیار باعث رشد من هم میشن. خیلی جالبه. بریم سمت جنبندی. آره. تو این 1 ساعت اندی که با هم گپ زدیم، من متوجه شدم خلاقیت برای آدمی که محدودیت بینایی داره، نابینا هست، هیچ تفاوتی با آدمای دیگه نداره. من تو ذهنم این بوده که تو سیاهی مطلق رو داری تجربه میکنی، ولی متوجه شدم که اصلا همچین چیزی ممکن نیست. شدت نور، میزان روشنایی محیط، همه اینها رو یک آدمی که نابینا هست متوجه میشه و کمکش میکنه برای تجربه کردن و تفاوت قائل شدن برای فضاها، محیطها، اطرافیان. از طرف دیگه وقتی که آهسته آهسته بینایی خودت رو از دست دادی، حسهای دیگت
شروع شد قوی‌تر شدن، رشد پیدا کردن. شنیداری، چشایی، لامسه، بویایی، همه اینها داره به تو کمک میکنه تا تجربه زیسته‌ای رو به وجود بیاری که بر اساس اون ورودی داده ها و تجربیاتی که برات اتفاق میفته بری سمت خلق کردن، ایده پردازی کردن. وقتی داریم میگیم خلق کردن، حالا تو چون موزیسین هستی فقط در مورد اون حوزه هم صحبت نمی کنیم، ما داریم در مورد خلاقیت تو استایل کردن و لباس پوشیدنت صحبت میکنیم، خلاقیت تو کارهایی که تو زندگی انجام میدی، تجربیاتی که داری کسب میکنی، خلاقیت تو ارتباطات و دیالوگا و اتفاقاتی که با بقیه داری رقم میزنی. خلاقیت به روابط اجتماعی خیلی کمک میکنه. بله، صحبت میکنی. در کنارش در مورد یه ویژگی شخصی خودت گپ زدیم، اینکه از بچگی یه پیگیری بالایی داشتی، یه سرسختی بالایی داشتی، یک مقاومت و پایداری بالایی داشتی برای به دست آوردن خواسته هات که اون هم داره کمکت میکنه که خلاقیتت رو چند پله افزایش بدی، چند پله رشدش بدی. یکی دیگه از چیزایی که ما در موردش صحبت کردیم بحث تأثیری که دیگران روی خلاقیت آدم میتونن داشته باشن بود. اینکه حتی فیدبک هایی که بقیه بهتون میدن، حتی دیدن و کار کردن و زندگی کردن و کنار یک آدمی که میتونه برای تو الهام بخش باشه داره کمکت میکنه که جسورانه تر ایده پردازی کنی تا الهاماتت رو یک جور دیگه ببینی و بپذیری و روشون سرمایه گذاری کنی، انرژی براشون بذاری. موضوع دیگه که برای من خیلی جذاب بود تأثیر کارهای کوچیک کوچیک و موفقیت و دستاوردهای خیلی خرد و ریزی بود که با تجمیعشون، با جمع شدنشون روی هم کنار هم باز تو رو کمک میکنه برای اینکه بتونی جسورانه تر خلاقیت به خرج بدی، برای اینکه نترستر بری سمت تجربه کردن چیزایی که وجود خارجی نداره. ما در مورد کوزی کورنر با هم دیگه گپ زدیم. متوجه شدم کوزی کورنر تو هم بحث زمانی داره. گفتی شبها خلاقتری، شبها که میشینی تو خلوت خودت تمام انرژی روزت، تمام اون تجربیاتی که داشتی رو جمع میکنی و شروع میکنه خلاقیتت لبریز شدن، شروع میکنه خلق خروجی. متوجه شدم حتی برای اینکه خودت رو توی اون موقعیت پروداکتیو تر کنی، بهره‌وریت رو ببری بالا، حتی میشینی خودت رو هل میدی توی اون موقعیت. برای مثال در مورد این صحبت کردیم که ذهنم درگیر اینه که برم توی فلان دستگاه موسیقی یک چیزی رو خلق کنم، یک آهنگی رو بسازم و برای اینکه بیفته موتور خلاقیتم توی اون مسیر شروع میکنم کارهای فلان استادها رو توی اون فضا شنیدن، شروع میکنم نمیشنوم، گوش میدم. حالا تفاوت این شنیدن و گوش دادن چیه؟ متمرکز میشم روی چیزی که دارم میشنوم. به قول خودت دراز میکشی، حتی چشماتم میبندی و خودت رو رها میکنی توی اون موسیقی، میذاری تجربهش کنی، میذاری بیاد وارد وجودت بشه تا جرقه ها شکل بگیره، خلاقیتت موتورش به کار بیفته و بتونی پیش بری. در مورد این صحبت کردیم یکی از چیزایی که آزاردهنده است برای یه آدم جسور، یه دنده، کله شق و خلاقی مثل تو که نه به خودش نمیگه و همینطور
داره پیش میره، تأثیر منفی آدم‌هاییه که دارن به تو ترحم می‌ورزن و این واقعا برات سخت میکنه، سنگین میکنه و فکر میکنم مثلا ربطی به تو هم نداره. این مسیر، این اتفاق، این تجربه برای همه آدم‌ها تلخه و اگر اجازه بدن که روی مخشون بره، نه تنها خلاقیتشون رو کمتر میکنه که حتی کیفیت زندگی کردنشون رو کاهش میده. و یه چیزی رو اضافه کنم، این که غیر از اون ترحم، یه کلمه‌ای که واقعاً برای همه آدما خیلی بار داره و باعث میشه که عقب بکشتت، قضاوت شدنه. اینم خیلی چیزیه که کاش یاد بگیریم هممون با نگاه قضاوتی به آدما نگاه نکنیم. حالا تو اینو گفتی، من میخوام مثلا یه جور دیگه ای بگم. آدم‌ها رو گروه بندی و دسته بندی و عمومی نکنیم. آفرین، لیبل بهشون نزنیم. چون هر آدمی متفاوته، همون جوری که هست بپذیریم. هر آدمی متفاوته. تو نمیتونی بیای بگی که چون قبلا یکی رو دیدی که چاق بوده فلان بوده الان ذهنیتت این باشه همه چاقا فلانه. دقیقاً. من شخص خودم میگم. من تا نزدیک 250 کیلو هم بودم. نه یه سال، نه 2 سال، سالها یه اوبیس در اون حد بودم. ولی خودم اجازه ندادم که اون نگاه بقیه جلوی فعالیتم رو بگیره. تو خودت همینطور. تو هم مثل من که محدودیت تازه، تو اگه یه محدودیت داری، من 1000 تا محدودیت دارم. چاق بودم، نمیدونم چشام فلان بوده، تو فلان مدل ارتباط گرفتن با آدم ها مشکل داشتم، درونگرا بودم، فلان بیماری های روان رو داشتم. یعنی میدونی چی میگم؟ آدم فکر میکنن مثلا همه چی گل و بلبله. نه بابا، همه دارن یعنی شما از چاقی میگی و حالا چیزای دیگه، من از چشمم میگم. آدمایی که این دوتا چیزی که حالا خیلی به چشم میاد و ندارن، درونیات خیلی بدی دارن. گره هایی دارن که اصلا گره باز نمیشه و طرف خودش نمیخواد که بازش کنه و اصلا نمیپذیره، که به نظرم واقعا ندیدن اون صدمه‌ای به آدمای دیگه نمیزنه که گره های درونی و چیزای روحی به آدمهای دیگه هم میتونه ضرر بزنه به غیر از خود اون طرف. اصلا تو خودت تو صحبتات یه موضوعی رو اشاره کردی که کمک کرد به خلاق‌تر شدن خودت. اول از همه پذیرش خانواده بود و بعد پذیرفتن اونا کمکت کرد که خودت شرایط خودت رو بپذیری، کسی که هستی رو بپذیری. خود این پذیرشه نشون میده که آقا تو باید خودت رو بپذیری تا بتونی از خودت فاصله بگیری، تا بتونی از منطقه امنت خارج بشی، تا بتونی از دور نگاه کنی. آفرین، تا بتونی به واسطه خارج شدن از اون منطقه امنت بری سمت تجربه کردن و خلق کردن چیزایی که وجود نداره و نترسیدن. آره. چیزی جامون که بخوای اضافه کنی؟ نه، همه چی رو شما گفتین و منم خیلی حرف زدم. ما که لذت بردیم بابا. فقط خیلی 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 دوست دارم آدمایی که این گفتگو رو میشنون یا میبینن از اون به بعد نه به کسی لیبل بزنن، نه کسی رو قضاوت کنن و آدما رو همون جور که هستن، از بچگی، بچه توپل و بچه مهربون و بچه بد اخلاق و از بچگی همون جور که هستن بپذیرن تا زمانی که دیگه 1000 تا خصلت دیگه بهمون اضافه و کم میشه، 1000 تا ویژگی دیگه. اصلا ویژگی ببینیم. یعنی اسمش هم از این به بعد بذاریم ویژگی. ویژگی من اینه که نمیتونم ببینم و این ویژگی ها رو بپذیرن همه. آفرین. یاد بگیریم که کنار هم چجوری زندگی کنیم که حال هممون بهتر باشه. زندگی واقعا داریم میدویم ما هممون، خود من بیشتر از همش در حال بدو در حال اینم که وای اینو برام یاد بگیرم اونو یاد بگیرم، ولی
هیچی حالمون نمیشه، حالمون رو خوب کنیم. آفرین دمت گرم. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ یه نفر میشه یا چند نفر؟ هر جور خودت دوست داری. اول از همه گفتگو رو به خانواده‌ام تقدیم میکنم، پدر و مادر و 2 خواهرام که خیلی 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 کنارمن، خیلی از وجودشون خوشحالم، با تمام کم و کاستیایی که هر کدوممون داریم. دومم تقدیم میکنم به تمام بچه‌هایی که با شرایط خودم دارن زندگی میکنن و خیلی دارن تلاش میکنن و شاید خیلی هاشون خیلی دیده نمیشه. ماکل دمت گرم. دم شما گرم. به من که خیلی چسبید، واقعا ممنونم که به کوزی کورنر اومدی. خواهش با من یه دست میدی؟ شما که منو دعوت کردین. خواهش می‌کنم قربونت. همونطور که میبینی یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن. قطعا میدونید ما دوست داریم تبدیل بشیم به یه پادکست بین‌المللی. هدف گذاریش رو کردیم، تمام تلاشمون رو هم داریم برای اینکه به اون سمت بریم انجام میدیم. این اتفاق فقط و فقط و فقط به کمک شما میتونه اتفاق بیفته. اگر شما پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید، روی یوتیوب سابسکرایبمون کنید، توی اینستاگرام فالو کنید، توی باقی 20 و چند پلتفرمی که وجود داریم حضور داشته باشید، کمک میکنه که کامیونیتی که ما داریم میسازیم بزرگ و بزرگ و بزرگتر بشه. با سابسکرایب کردن یوتیوب ما، با فالو کردن اینستاگرام ما، به ما امکان این رو هدیه میدید که بتونیم یکی مثل آندره بوچلی رو به کوزی کورنر بیاری و باهاش در مورد خلاقیتش صحبت کنی. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.